بقا و دوام و مزید نعمت خواهد شد. لئن شکرتم لازیدنکم. شکر نعمت نعمتت افزون کند. و همه ما مسلمان ها خواستمون این هست که خداوند ما را سلب نعمت نکند، نعمت هایی که به ما داده از ما نگیرد. شکر نعمت یعنی شایستگی، شکر نعمت یعنی لیاقت، شکر نعمت یعنی جذب نعمت و بقای نعمت و برکت نعمت. خداوند بر ما منت گذاشتن، نعمت عطا فرمودن. خداوند دوست ندارد که بندگانش از نعمتهایش استفاده نکنند، بلکه دوست دارد که بندگانش از نعمتها استفاده بکنن و خودشونو توانمند بکنن. و نعمتها را با کفران نعمت پایمال نکنن. شکر نعمت بزرگترین قدر شناسی است و بزرگترین و بالاترین درجه ادب هست. ما وظیفه داریم که مؤدبانه و محترمانه با نعمتهای خداوند برخورد کنیم و مؤدبانه ترین راه برخورد با نعمتها تشکر از خداوند هست و به کار گرفتن نعمتها جهت توانمندی جامعه اسلامی و انسانی. نعمتها قابل شمارش نیستند. آثاری که بر شکر نعمتها هم مترتب می شود اونها هم قابل شمارش نیستند. یک تشکر واقعی از یک نعمت چقدر نتایج خوب به همراه دارد. مثال میزنم، اگر ما تشکر از مال بکنیم، نعمت مال سبب ایمان می شود، مال سبب عفت می شود، مال سبب علم می شود، مال سبب وجود آمدن مربی و معلم و داعی و عالم می شود، مال سبب سلامتی می شود، مال سبب امنیت می شود، مال سبب خوشحالی و سلامتی و آزادی و استقلال و همه چیزهای خوب می شود. اگر ما توفیق برخورد صحیح با نعمتها را که همان شکر نعمتها هست پیدا بکنیم، قطعا جامعه ما رو به رشد و کمال خواهد رفت